خدای مهربان رابطه بین لوگاریتم طبیعی و معمولی را با شما دوستان بررسی میکنیم. همین خود لوگاریتم معمولی را ما شما گفته بودیم که به نام لوگاریتم اشاری هم یاد میکنه. خب ببینیم که رابطه بین لوگاریتم طبیعی و لوگاریتم معمولی یک دونه عدد چه قسم است. میگه لوگاریتم، خب فرض میکنیم این x یک دونه عدد باشه دوستان عزیز، x خودش یک عدد است. رابطه بین از چیه؟ میگه لن x مساوی میشه با 2.326 دونه لوگاریتم x. متوجه این قسمت دیگه نه؟ لن x مساوی میشه با 2.326 ضرب لوگاریتم x. یعنی منظورش چی است دوستان عزیز که این لن ما شما دوستان عزیز میفهم که لوگاریتم طبیعی ما نمیته. وقتی میگیم لوگاریتم طبیعی یک عدد یعنی لن یک عدد نوشته میکنیم. لن اصلا خودش لوگاریتم ما نمیته. و ما شما گفته بودیم در قسمت تقسیمات لوگاریتم که این لوگاریتم طبیعی را معمولا به شکل لن نوشته میکنیم. حال لن x وقتی که مساوی به این عدد ضرب لوگاریتم x میشه، به این منظور است که لوگاریتم طبیعی یک عدد مساوی میشه با 2.326 چندی لوگاریتم معمولیش. یعنی این لوگاریتم طبیعی یک دانه عدد به این مقدار از لوگاریتم معمولیش کرده زیاد است. سیکو لوگاریتم طبیعی یک دانه عددی مانند x به اندازه 2.326 از لوگاریتم معمولیش کرده زیاد است. متوجه باشین این قسمت. خب یگانه رابطه اساسی و کاربردی که در قسمت اینمیزی رابطه بین لوگاریتم طبیعی و لوگاریتم معمولی است اینمی دوستان عزیز. اینمی رو باید داشته باشین بس خلاص. دیگه شما میتونید که این خودش یک معادله است. اگر لن معلوم باشه میتونید لوگاریتمش پیدا کنیم. اگر لن نامعلوم بود اینمیزی رابطه پیدا کنیم خلاص. این حال متوجه باشید دوستان عزیز یک دونه رابطه دیگه هم از روی ازی استنباط کرده میتونیم چون معادله است دیگه. یک زمانی اگر لن x نامعلوم بود اینزی رابطه استفاده کنیم. اگر یک زمانی این تو پیش آمد که این لوگاریتم x نامعلوم باشه در اون صورت ما چی خواهیم استفاده بکنیم؟ خلاص آسانه دوستان دیگه خودش یک چیه؟ یک معادله. این حال اینی خودش است دوستان ضریب فرض که مجهول ما و شما لوگاریتم x است. اینی خودی ضریب مجهوله. میگیریم اطراف رابطه خود را تقسیم ضریب مجهول میکنیم. ضریب مجهول 2.326 است. پس متوجه باشین حال اگر بخوایم لوگاریتم x پیدا بکنیم نوشته میکنیم که لوگاریتم x مساوی میشه با اطراف تقسیم ضریب مجهول و این طرف که تقسیم این زیادت شوه این عدد بازو عدد خلاص میشه. این طرف اگر تقسیم 2.326 شوه پس این میشه لن x تقسیم بر 2.326. این حال یعنی دوستان عزیز یکی بر اینمیزی 2.326 که ضریب لن x پس امور رو به شکل ضریبش نوشته میکنیم. نتیجه این میشه 1 بر 2.326 ضرب لن x. ضرب لن x. این حال دوستان عزیز این خود ضریب پس دیگه کاری نداره. 1 بر 2.326 ضریب لن x خلاص. پس رابطه زیر ما و شما پیدا کردیم که لوگاریتم x مساوی میشه با 1 بر 2.326 ضرب لن x خلاص. اینالی یک چیز دیگر متوجه باشین اینمی خود رابطه سوال فرم کنکور بوده. این رابطه هم بوده و این رابطه دیگه هم بوده. این هم رابطه بوده. اینالی اگر یک مقداری ما و شما ساده سازی کنیم این رابطه خود یک تقسیم 2.326 بکنیم دوستان عزیز حاصل شده لوگاریتم x مساوی شده با 1 تقسیم 2.326 0.43 ضرب لن x. این دوستان عزیز رابطه دومی که ما شما پیدا کردیم اینیه. ولی دوستان عزیز متوجه باشین که هر دوی از این رابطه یا هر دوی از این فرمول را حفظ نبکنیم. اگر حفظ کردی تو خودت در کنکور بدبخت میکنی. متوجه باشی که یک تایش حفظ کن. چرا؟ به خاطر که اینمی لن x برابر با این مقدار لوگاریتم x کی هست خودش یک مساواته. ما میدونیم که از این مساوات یا این معادله ما قیمت های مشهوره که بخوایم پیدا میتونیم دیگه. پس نیازی نیست که هر دوی از این حفظ کنیم یا هر دوی از این را فهمیدید ما شما همیشه باید داشته باشیم. فقط کافیه یک تایشه یا لن x رابطهش را از یاد داشته باشیم یا لوگاریتم x ما شما باید در یاد داشته باشیم. اگر لوگاریتم x خواست 0.43 ضرب لن x میشه و اگر لنش خواست دوستان عزیز
2.36 ضرب لگاریتم x میشه. خلاص همین قدر رابطه شده است. الان دوستان عزیز ببینیم که ما و شما این رابطه خود ثبوت میکنیم که چرا میگه میشه. خب برای ثبوت نبودن علم خود لن x در نظر میگیریم. لن x که از دوستان متوجه باشین از خود قیمت داره. قبول دیگه نه؟ حالا ما و شما همین قیمت لن x و قیمت لوگ x ما و شما می نویسیم. حالا لن x ما و شما دوستان ما میدونیم که لن که است اصلا لوگاریتم به قاعده ایه. پس این لن x در اصل لوگاریتم x به قاعده ای است. خلاص دیگه قبول دیگه نه؟ ما شما میفهمیم که این لن x برابر است با لوگاریتم x به قاعده ای. به خاطر ثبوت ما شما قیمت معادل لن x در جایش نوشته میکنیم. این حالی ما شما در جای لن x قیمت لوگ x به قاعده ای نوشته کردیم. چیکار کنیم؟ اینمی لوگاریتم x به قاعده ای را تغییر قاعده میتیم. تغییر قاعده را ما شما قانونش بلد هستیم. تغییر قاعده دوستان به قاعده 10 متوجه باشین به خاطر ثبوت است. پس این میشه لوگاریتم x به قاعده 10 تقسیم بر لوگاریتم ای به قاعده 10. قبول دیگه نه؟ عالی متوجه هستین در اینجا دوستان عزیز که خب شده لوگاریتم x به قاعده ای مساوی شده با لوگاریتم x به قاعده 10 تقسیم بر لوگاریتم ای به قاعده 10. ولی متوجه باشید دوستان عزیز وقتی که ما اینجا آمده محاسبه کردیم یعنی لوگاریتم ای به قاعده 10 که یک عدده. برای فعلا مجهول ما شما هم اینجا x داریم مجهول است هم در این صورت داریم که مجهوله. ولی در مخرج در این قسمت دو سمت مساوات داریم که لوگاریتم ای به قاعده 10. لوگاریتم ای به قاعده 10 دوستان عزیز که است یک عدده که یعنی خودی لوگاریتم چیز رو منشتم محاسبه شده. لوگاریتم ای به قاعده 10 مساوی شده با 0.43. قبول دیگه نه؟ خب این حال ما فقط چیکار کنیم؟ قیمت این میزی لوگاریتم ای به قاعده 10 رو در جایش بگذاریم درست میشه. خب از اینجا لوگاریتم x به قاعده ای مساوی است با لوگاریتم x به قاعده 10 تقسیم بر سعی کنین متوجه باشین در جای لوگاریتم به قاعده 10 قیمت چی 0.43 رو واسه کردم. خلاص حالا از این ما میتونیم که این طرفین واسطه‌اش کنیم. پس نتیجه لوگاریتم x به قاعده 10 وقتی طرفین واسطه که مخرج از است 1 یعنی 0.43 ضرب لوگ x به قاعده ای میشه. 1 ضرب عدد این لوگ x به قاعده 10 خودش میشه. پس لوگاریتم x به قاعده 10 مساوی است با 0.43 ضرب لوگاریتم x به قاعده ای. قبول دیگه نه؟ ولی فعلا اینی رابطه با شما باید استفاده دوستان عزیز ثبوت شد که اینزی خاطر گپ است درست است. اینا متوجه هستین دوستان عزیز که در لوگاریتم همیشه اگر قاعده نوشته نشود ما میگیم که قاعدهش 10. پس قاعده 10 را معمولا نوشته نمیکنیم. پس این قاعده زیرا که 10 پاک میکنیم. ما بیشتر گفته بودیم که لن x که است مساوی به لوگاریتم x به قاعده ای. یعنی لن که است در اصل لوگ به قاعده ای. وقتی لن 2 نوشته میکنیم یعنی لوگاریتم 2 به قاعده ای. وقتی نوشته میکنیم سعی کنیم به شکل تحریری نوشته کنیم. وقتی نوشته میکنیم لن 2 یعنی ای مساوی است با لوگاریتم 2 به قاعده ای. در اصل این لن که است لوگاریتم و لوگاریتم که قاعدهش عدد ای یا عدد اویلر باشه. مثلا وقتی لن x داشته باشیم این مساوی با لوگاریتم x به قاعده ای است. خب متوجه باشیم اینجا ما شما پس قیمت لوگاریتم x به قاعده ای را از جنس لن بگذاریم. خلاص پس لوگاریتم x مساوی میشه با 0.43 دانه لن x. این دوستان در اخیر رابطه ما ثبوت شد که بر اساس این دلیل لوگاریتم x به قاعده 10 مساوی است با 0.43 دانه لن x. این حالی اگر لوگاریتم x نامعلوم باشه ما میتونیم این رابطه پیدا کنیم و اگر لن نامعلوم باشه ما میتونیم که پس همی اطراف تقسیم زیر مجهول کنیم قیمت لن پیدا بشه. تنها دوستان متوجه باشین نیازمند یک رابطه ای هستیم. یک فرمول باید داشته باشیم. یا این فرمول یاد داشته باش و یا بیا این فرمول یاد داشته باش. لن x برابر است با 2.326 ضرب لوگ x
و لوگ x مساوی است با 0.4343 لن x. متوجه باشین که هر دوش حفظ نکنین که در کنکور خود بدبخت میسازید. خلاص فقط یک تا شاید یاد داشته باشین، با یک تا ما میتونیم که امی دو هر قیمتی که از با شما خواسته باشه پیدا بکنیم. حالا روی مثال کار میکنیم دوستان. ببینید مثال گفته اگر لوگاریتمی 2.6 مساوی باشه با 0.2 گفته لن 2.6 را دریابید. متوجه این قسمت لوگاریتمی همین عدد داده برای ما، از ما لنش خواسته. خلاص یعنی لوگاریتمی معمولی این 2.6 0.2 گفته تو برو لوگاریتمی طبیعیش پیدا کن. خب وقتی ما شما میگفتیم دوستان عزیز لوگاریتمی طبیعی را به شکل لن نشان میدیم دیگه. اینا ما کار میکنیم. برای دریافت نمودن لوگاریتم طبیعی ما شما از رابطه بین لوگاریتم طبیعی و معمولی استفاده کنیم. لوگاریتم طبیعی مثلا اگر لن بخواید، لن مساوی است 2.326 ضرب در لوگاریتم x. اینا متوجه باشید که برای تمام اعداد صدق میکنه. یعنی به این منظور یعنی x که است اینجا متحوله، میتونه جوی x 10 بیاید، 15 بیاید، 30 بیاید، 40 بیاید، فرق نمیکنه. مثلا رابطه شکل نظر کنیم لن 15 مساوی است با 2.326 ضرب در لوگاریتم 15. اینا ما شما این طرف هم x داریم، اینجا هم x داشتیم، پس اینجا هم 15 داریم، اینجا هم 15 داریم. خب متوجه باشیم مثلا لن 2 مساوی است با 2.326 در لوگاریتم 2. پس هر عددی که در این طرف در لن قرار گرفت در لوگاریتم هم همون چیز قرار میگیره. خلاص این خب بر تمام اعداد صدق میکنه. x متحوله دیگه، کاری نداریم از حالی از اون رابطه استفاده میکنیم. پس لن 2.6 مساوی میشه با 2.326 دانه لوگاریتم 2.6. قبول دیگه نه؟ حالی لوگاریتم 2.6 برای ما شما معلومه داده در سوال. ما در جای لوگاریتم 2.6 قیمتش رو میگذاریم. خلاص قیمت چند است؟ 0.2. این از اینجا لن 2.6 مساوی میشه با 2.326 ضرب 0.2. این دوست 0.2 از کجا شد؟ این در سوال داده بود که این قیمتی لوگاریتم 2.6 ما فقط در جای لوگاریتم 2.6 قیمتش رو وصل کردیم. خلاص این حال در داخل قسم ما شما یعنی 0.2 رو با امزی عدد ضرب میکنیم. پس نتیجه لن 2.6 مساوی میشه با این 0.2 رو ضرب میکنیم، مثل ضرب عادی رو دوستان عزیز. خب این عادی رو که ضرب بکنیم بسیار ساده و آسان. سعی کنید 0.2 رو در نظر میگیریم، همین عدد تامش رو ضرب میکنیم. خب 2 ضرب 6 میشه 12. خب ضرب میکنیم دوستان عزیز ساده و آسان. 2 ضرب 6 میشه 12. 12 رو دویش یک حاصل. 2 ضرب 2 میشه 4 جمع 1 بود 5. حالی 2 ضرب 0 خلاص. 2 ضرب 2 میشه 4 این علامه اشاری خودش 4.052. اینا متوجه شدیم دوستان عزیز که ما شما میتونیم که از این رابطه خود هم قیمت لوگاریتم x پیدا کنیم و هم قیمت لن x. هر کدومش که برای ما شما نامعلوم بود امور میتونیم پیدا بکنیم. اینی بود در قسمت رابطه بین لوگاریتم طبیعی و معمولی که خیلی رابطه ساده و آسان ولی بسیار مهم و کاربردی در قسمت سوالات کنکور است. متوجه باشید که خیلی زیاد با خود تمرین کنین و در قسمت از این دوستان عزیز متوجه باشین که یک از رابطه رو حفظ کنین، یا قیمت لن حفظ کنین یا قیمت لوگ. هر دوش حفظ نکنین که بسیار خودتان ضرر میکنین. به این های سپاسگزار هستم از اینکه تا آخر ویدیو با ما بودین. موفق و پیروز باشین.